برای شروع قالب‌بندی ستون و دیواربرشی اول باید بیایم انحراف میلیگردهایی که در مرحله آرماتوربندی وجود داره رو از بین ببریم. یعنی بیایم توی قالب‌بندی اشکالات آرماتوربندی رو تا حدودی اگه وجود داره از بین ببریم. منظور چیه؟ منظور اینه که مثلا این ستون رو ببینید، اینجا 40/60، اینجا هم 40/70. این سمتش که 40 و این سمت که 40 اینا در یک راستا قرار میگیرن و این دیواربرشی نسبت به این ستونه 10 سانت هم عقب نشینی داشت، طبق چیزهایی که در آرماتوربندی کامل توضیح دادیم. این دوتا ستونه و دیواربرشی 45 عرضشون و این دوتا باید نسبت به همدیگه، این دوتا ستون نسبت به همدیگه در یک راستا قرار بگیرن. منظورم این که مثلا این دیوار رو در نظر بگیریم. این دیوار ممکنه تو مرحله آرماتوربندی این آرماتوره مثلا نسبت به این یکی 1 سانت اینورتر اجرا بشه، یعنی یک انحرافی داشته باشه. خب این انحراف رو ما باید توی مرحله قالب‌بندی از بین ببریم، یعنی مثلا کاور اینجا کمتر میشه، کاور اینجا این مقدار بیشتر میشه. البته این در یک حد مجازی است که مسلماً در مرحله آرماتوربندی اتفاقات پیش میاد، چون نمیشه دقیق میلیمتری این کارا انجام داد آرماتوربندی رو. پس ما باید بیایم چیکاری انجام بدیم برای اینکه انحراف رو بگیریم؟ ما میایم این دو سمت ستون، یعنی این سمت و این سمت رو که 40 هست دوتاشون، یک ریسمان کار از اینجا میکشیم به اینجا. بعد این وسطی ها رو یعنی دیوار و این سمت ستون رو مشخص میکنیم ابعادش رو. برای این کار میایم از رامکا استفاده میکنیم، یعنی این مرحله از قالب‌بندی که دارم به شما توضیح میدم مرحله رامکا گذاری. الان این دیواره این سمتش 40، این سمت هم 40. خب میریم روی کار. ببینید این همون ستونه بود که عرض 40 داشته. ما یه میلگرد طولی به اندازه 40 سانت، یعنی به اندازه عرض پشت تا پشت این ستونه 40 برش میزنیم و اینو متصل میکنیم به این سمت ستون، یعنی به میلگردها. یکی دیگه این ور ستون، یعنی ستون بعدی سمت انتهاش، یعنی اینجا رو نقشه اینجا. پس ما یه میلگردی اومدیم اینجا قرار دادیم به طول 40 سانت، یه دونه میلگرد هم اینجا به طول 40 سانت. حالا میایم با ریسمان کار از نوک میلگرد وصل میکنیم به نوک میلگرد بعدی. خب روی کار نشون بدم، این ریسمان کاره از نوک میلگرد وصل به نوک میلگرد بعدی و این سمت ستونه رو یه میلگرد مشخص میکنیم، اینو میاره همباد این ریسمانه. یعنی ما اومدیم از اینجا یه ریسمان بستیم به اینجا. حالا اومدیم این سمت ستون رو میلگردش رو با توجه به این ریسمان کاره مشخص کردیم و این سمت ستون هم با توجه به این ریسمان کاره. حالا بریم برای دیوار برشیه. دیوار برشیه همونجوری که توی مرحله آرماتوربندی توضیح دادم، اینو شیفت دادیم به سمت عقب 10 سانت و اینجا یه 10 سانت تو رفتگی ایجاد شد. خب میلگردهای به طول 30 سانت برش میزنیم و به طور رندوم، یعنی مثلا چند جای این دیوار برشی قرار میدیم. فاصلش از این ریسمان کاره که 40 هست و این 30 10 سانت عقب تره. یعنی روی کار این ریسمان کاره کشیده شده. این میلگرد رو می‌بینی آرماتوره، این همون آرماتور 30 سانتی دیوار برشیه. از این ریسمان کاره 10 سانت عقب تر، یعنی اینجاست و اینو ما متصلش میکنیم به این میلگردهای عمودی. این میلگردها رو بهش میگیم رامکا. تقریبا 10 سانت بالاتر از ستونه اینا رو متصل میکنیم به میلگردهای عمودی. پس این شد مرحله رامکا گذاری. میایم برای این دیوار انجام میدیم، برای این دیوار و این دیوار. همچنین ما میتونیم این دوتا دیوار رو توی راستا قرار بدیم. منظورم اینه که این ستون 45 درسته، اینجا یه میلگرد 45 قرار بدیم و یه میلگرد 45 هم اینجا به جای 40. بعد یه ریسمان کار از اینجا میکشیم به نوک میلگرد 45. حالا میایم این سمت ستون رو مشخص میکنیم میلگردش، این سمت و این سمت رو مشخص میکنیم. اینجا که میلگرد 40 رو میذاریم از این ریسمان کار 5 سانت عقب تر میشینیم، یعنی میشه 45 جمعاً که همباد این میشه، ولی ما 5 سانت عقب تر میشینیم که برسیم میلگرد به ستون 40. اینجا هم به همین صورت روی 40 سانتی ما این میلگرد میبندیم. وقتی اینا رو باز کنیم موقع قالب بندی دقیقاً این دیوار تو یک راستاه و نسبت به این دیوار 5 سانت دقیقاً عقب تره. این موضوع برای ستون ها هم هست. ببینید این همون ستون انتهایی بود که ما این میلگرد رو بهش بستیم موقتاً 45 و این ریسمان کار رو کشیدیم. میبینید که این انحراف میلگردها، الان اگه دقت کنید این میلگرد نسبت به این میلگرد حدود 1 سانت رفته عقب‌تر.
پس این انحراف‌ها رو میان توی رامکا برطرف میکنیم. این هم شما همونجوری که میبینید از این ستون آخریه، یعنی دو تا دیوار برشی رو همباد همدیگه قرار دادیم. ریسمان کار کشیده میشه میره تا انتها و میلگردهای وسط نسبت به این ریسمان کار تعیین میشن. بعد از اینکه رامکا رو بستیم اینجوری قرار میگیره رامکا، یعنی در دو جهت، و قالب میاد میچسبه این رامکا، یعنی قالب رو صفر میکنم میچسبونیم این رامکا. دیگه پایین ستونه دقیقاً شابلون میشه یا فاصلش تا میلیگردها کاملا دقیق مشخص میشه و ابعاد این ستونه میشه 40 به صورت پشت تا پشت و از اون سمتش هم مثلا اگه 60 میشه 60 دقیقاً. برای ستون ها به همین صورت مثلا یک پروژه دیگه ای هست، شما ببینید ما یه کلی ستون داریم، باید تمام این ستون ها در یک ردیف قرار بگیرن. یعنی بعد از اینکه بتون ریزی شد و قالب رو باز کردیم باید بتون ستون ها تماما توی یک ردیف باشن. خب میایم از اولین ستون، چون ابعاد تمام ستون ها یکی بود، از اولین ستون یک رامکار میبندیم با ابعاد ستونه و آخری ستون یعنی اینجا یه ریسمانی کار از این میکشیم به آخریه، تمام ستون های وسطی دیگه رامکاهاشون مشخص میشه. اینجوری تمام این رامکاها در یک جهت هستن و چون قالب به رامکا میچسته موقع قالب بندی، وقتی بیایم قالب ها رو باز کنیم اینجوری تمام این قالب ها اگه ریسمان کار بکشیم یا لیزر بزنیم تمام این ستون ها در یک ردیف قرار میگیرن و کار ما کاملا دقیق میشه. یعنی ما اومدیم انحراف میلیگردها رو از بین بردیم. این رامکای ستونه دقیقا این ابعاد خود ستون هست. مثلا اگه ستون ما 70 این میلیگرد دقیقا پشت تا پشتش 70 برش میخوره و در دو جهت این کار رو انجام میدیم. دو جهت منظورم اینه که این جهت رو که انجام دادیم حالا میایم در این جهت هم رامکای این سمتی ها رو میبندیم. یه ستون اینجا هست، ستون آخری هم مثلا اینجا ریسمان کاری میبندیم و رامکای وسط رو در میاریم. اینجوری دیگه میتونید تمام ستون ها رو در یک جهت انجام بدیم. خب این پایین ستون بود. برای همینه که به رامکا پاشنه ستون هم میگن، یعنی رامکا فقط پایین ستون بسته میشه، بالای ستون دیگه ما کاری نداریم. بالای ستون رو بعد از اینکه قالب پایین رو بستیم داریم میریم بالا رو دیگه شاغول میکنیم که در ادامه کامل توضیح میدم. مثلا برای ستون هم میتونیم همین کار کنیم. ببینید اینجا این 60 ستون، این 70 این 70 و این 60. ما میام یه میلیگرد 70 رو اینجا میزنیم، یه میلیگرد 70 هم اینجا ریسمان کار میبندیم، این دوتا وسطی در میاد، یعنی میلیگرد 70 چون دقیقاً توی راسته و برای این دوتا هم میلیگرد 60 یعنی 10 سانت عقب‌تر از اون 70 میشینیم و برای اینا رامکاشو میبندیم. اینجوری تمام ستون ها همباد همدیگه میشن. این میشه مرحله رامکا گذاری. البته ما رامکای بتونی هم داریم، یعنی به جای میلیگرده میایم ابعاد خود این ستونه بتون میریزیم که خیلی پیشنهاد نمیشه رامکای بتونی، چون باعث میشه پای ستون بتون دو تکه بشه. این مهمترین جای ستون که پای ستون هست داره بتون دو تکه میشه. چرا رامکای بتونی میبندن؟ برای جایی که خورندگی میلیگرد بالای رامکای بتونی میبندن، چون این میلیگرده دقیقاً چسبیده به قالب دیگه. وقتی قالب رو باز میکنیم نوک میلیگرد پیداست و باعث پوسیدگی میلیگرد میشه و این پوسیدگی ادامه پیدا میکنه به میلیگردهای ستون و دیوار برشی. برای همین دیگه از رامکای بتونی استفاده کنیم. ولی به جای این کار میتونیم از اسپیسر رامکا استفاده کنیم. یعنی بیایم روی سر میلیگردها یک اسپیسرهای پلاستیکی وجود داره، اونا رو قرار میدیم که وقتی قالب رو باز میکنیم دیگه نوک میلیگرده بیرون نیست، در واقع یه مقدار از پلاستیک و اسپیسر رو شما میبینید و اینجوری خورندگی ایجاد نمیشه. نکته دیگه‌ای که وجود داره موقعی که این رامکا رو میخوان ببندن، بعضیا میان پای ستون جوش میدن، یعنی این میلیگرد رامکا رو جوش میدن به این میلیگرد طولیه. خب جوشکاری مورد تایید نیست، به خاطری که جوشکاری باعث میشه سطح مقطع میلیگرد کم کنه و مهمترین جای ستون که دقیقاً پای ستون هست میلیگرد طولی ستون ضعیف میشه، سطح مقطعش کم میشه و حتما باید با سیم ببندید. در خیلی کارگاه برای راحتی کار میان جوشکاری انجام میدن و چون قالب با فشار بسته میشه میگن جوش محکمتره و رامکا در اصطلاح در نمیره، یعنی جابجا نمیشه. ولی میشه با همون سیم به صورت خیلی محکم بست که اتفاق رخ نده. اینجا هم میبینید که این رامکاها با سیم بسته شدن اینجا و اینجا. حالا بریم مرحله رامکا گذاری رو روی فیلم ببینیم.